ساقی اهل حرم بی کس و تنها شده بود، وسط هله ها الغم قوا شده بود. لشکر کوفه به هم ریخت، عجب منظره‌ای، نیزه شمر و سنار تشنه سربا شده بود. تا زمانی که رجز روی لب سبا بود، تا زمانی که رجز روی لب سبا بود، عزت و غیرت و ایثار معنا شده بود. دست او از بدن افتاد و حرم بر سر زد، دست او از بدن افتاد و حرم بر سر زد.